هنرمند واقعا هم دوست داشتنی که محفل ما را اینقدر رنگارنگ کردن، یک قرصک زیبایی واقعا هم آریایی بزنه، دست شما در نکنه. دوستان ارجمند، امروز من خیلی خوشحالم که اومد در محفلی که من میبینم دیدنی میکنم از دوستانی هم جوار، هم تبار، هم دین و واقعا هم زبان و ما دیگر برای اون که ما از سخنی هم دیگر بهره بگیریم میانی ما و شما اگر مترجم نیست، واقعا هم این محفل دیگرگونه است. اگر بگویم محفل هم دلان است دیگر اشتباه نخواهد بود و واقعا هم من میخواهم یک کف بکوبید برای واقعا هم دوستی تاجیکستان و ایران و افغانستان که واقعا هم میان همدیگری همبستگی دارند. قطره را دریا دوام زندگی است، همدلی همبستگی پایندگی است و همین همبستگی واقعا هم پاینده باشد. این جاده که سرد بود امروز گرم لاله هاست، اندر لبانم صبر زولانه دار ناله هاست. امروز برگ غصه ریخت، بیماری غم ها نیست باغ علم ها سوخت دیگر ستم ها نیست. امروز چون دیروز نیست، فریاد و آه و درد کو هم بسترم مرد دل است، فرسوده باطن مرد کو غم از درم شرمید و رفت، شادی بیچربد بر تنم خوشبخت خوشتاله دیگر یک عالم خوبی منم، یک عالم خوبی شما هستید که واقعا هم اومدید به محفلی زیبای خودتون. خوش آمدید. و این از واحد خالق دعوت میاریم، هنرمندی دوست داشتنی پذیرفتنی که توسط ترانه های زیبای خودش اثبات میکند که واقعا هم معرفی‌گر فرهنگ کشور خودش است. ولی در زیر ترانه های وایجان خواهش میکنم هر نفری که واقعا هم خواهش دارد، فرصت اندک است و مقراض وقت را داشتن و قدرت ما چون است، خواهش میکنم حتما در زیر ترانه ها برقصید، آزاد باشید، با قول خودتان اروپایی ریلکس باشید و انمی فرصت ها را فقط به رقص و به شادمانی سپری میکنید که رشک ستاره های آسمان باشد. تشکر.